پروردگارا من چیزی نمی بینم، آینده پنهان است، ولی آسوده ام چون تو را می بینم و تو همه چیز را. پروردگارا امروز برای همه دوستانم عشق حقیقی، سلامتی، آرامش و نیکبختی آرزو دارم. خدایا عطا کن به آنان هر آنچه برایشان خیر است و دلشان را لبریز کن از شادی و لبانشان را با گل لبخند شکوفا کن.